سلام دوستان، با یه ویدیو دیگه برگشتیم. من گرین پلیرم از کانال موشن و امروز به خاطر درخواست یکی از کاربران این ویدیو رو دارم ضبط میکنم. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. به درخواست یکی از کاربران که اصلا خواسته بود انیمیشن چارت یا همون نمودار رو بسازم، این ویدیو رو ضبط کردم. حالا بریم با هم دیگه ببینیم مثلا این چارت انیمیشنش چه شکلیه. خب این چیزی که الان با هم دیدیم و می‌خوایم بریم بسازیم. آماده اید؟ بریم که رفتیم. خب دوستان، مثل همیشه افتر افکت رو باز میکنیم، یک کامپوزیشن جدید میسازیم، اسمش رو میذاریم چارت، سایز 1080، FPS ش رو 60 فریم بر ثانیه میذاریم، زمانش هم حدود 20 ثانیه. خب من از قبل توی ایلستریتور خودم چارت رو طراحی کرده بودم که قالبش رو داشته باشم. شما میتونید طراحی کنید، آموزشش هم بعداً براتون میذارم. یه دونه سالید میسازیم که سفید بشه بک‌گراندش، اسمشو میذارم BG. خب الان اینجا یه دونه چارت داریم. خب اول از همه میایم چیکار میکنیم؟ این قلمه این بالا رو برمیداریم، میایم اون نقطه هایی که میخوایم چارتمون حرکت کنه رو علامت گذاری میکنیم. مثلا من دوست دارم از 90 اینجا شروع بشه، توی اینجا برسه به 30، بعد اینجا اینطوری و دقیق نشد. خب این از نقطه بندی ما. برای اینکه این شکلی نباشه میایید فیلش رو خاموش میکنید به این صورت و استروکش هم روشن میکنید. حالا من رنگ نارنجی گذاشتم و ضخامتش هم 10 انتخاب کردم. خب این از این. حالا میایم اینجا بازش میکنیم، بخش کانتنت، شیپ، میاید تو استروک، اینجا میذارید راوند کپ، باعث میشه اینا گرد بشن، این سر و تهش، این یادتون باشه. بعد میاید اینجا این رو میزنید، بعد تریم پس. تریم پس چی کار میکنه؟ تریم پس میاد حرکت یه نقطه یا شکل رو بهمون نشون میده و انیمیشنش رو با اون ساخت. ببینید مثلا این شکل یا اصلا برعکسش. خب حالا میخوایم از این استفاده کنیم تا اون انیمیشنی که نیاز داریم رو بسازیم. خب اول از همه روی 0 ثانیه وای میستیم، اند رو روشن میکنیم، اینم رو 0. حالا میایم روی 9 ثانیه اینجا میاریمش تا این شکم سر. خب تا اینجا تو 1 ثانیه میبریمش تا اینجا، نصف اینجا، couldn't trust you, 'cause all you did was lie. Oh no, I have
خب همه اینا رو ایزش میکنیم. حالا ما این انیمیشن رو داریم. خب حالا میایم اینجا سر این هر کدوم اینا یه دونه این توپ پا میذاریم. با استفاده از بخش شیپ یه دایره میسازیم. دکمه شیفت هم نگه می‌داریم برای اینکه با دقت زیاد بسازه. خب شما میتونید دایره‌تون رو تو پر کنید، تو خالی باشه فرقی نداره. من ترجیح میدم که تو پر باشه. الان درستش میکنم. به این شکل باشه برای من. خب با استفاده از این ابزار میام یه کاری میکنم که محور تقارنش بیفته وسط. دکمه کنترل هم نگه می‌دارم واسه اینکه دقتش بره بالا. خب این از این. حالا هی داپلیکیتش میکنم تا بذارم رو نقطه‌های دیگه. مثلا اینجا. خب به این شکل من توپا رو گذاشتم. انیمیشن موشن رو هم فعال میکنم. خب حالا میایم اینجا اولین توپ رو انتخاب میکنیم. دکمه T و Shift S رو میزنیم که همزمان با هم اوپاسیتی و اسکیل باز بشن. خب من این توپ رو داریم. چیکار میکنیم؟ این دوتا رو روشن میکنیم. میذاریمشون اینجا. یکم اینجا رو بزرگتر. اینو کوچیک میکنم تا 19. اینو 0 وسطش اینو بیشتر از 100 میکنم، مثلا 120 به این صورت. حالا ایزش میکنم. البته اینو باید بیاریم اینجا که بهتر کنم. میبینید؟ میتونید اینو صفرش کنه که خب چون از اول داره شروع میشه خیلی بهتر نمایش بده خودشو. به این صورت همین روش صفر باشه. خب. حالا اینو میتونید کپی کنید با کنترل C بیاید روی این یکی دوباره همون S Shift T. حالا میبینید کی این میرسه دوباره به اینجا. مثلا نگاه کنید اینجاها میرسه بهش. اینجا کنترل ویو بزنید همون اینجا پیست میشه اینجوری. میبینید؟ حالا روی این یکی اونم اینجا مثلا یکم ببخشید اشتباه شد. من کنترل زد رو میزنم برگرده و اینو باز میکردم باز نکردم. خب S Shift T حالا کنترل V درست شد. S Shift T درست شد. این یکی هم این شکلی. دوباره رو این یکی S Shift T.
فکر کنم یه مشکلی پیش اومد. آره اینجا رو من دوباره درستش کنم. میاد اینجا. دو تا از اینا رو خودشه، برای همون این مشکل پیش اومد. من اینو پاکش میکنم. حالا شد. حالا وقتی این میرسه به اینجا، درست شد. تموم شد. خب حالا با هم یه نگاه بهش بندازیم. بله به این صورت روونش این شکلیه. بر اساس نیازتون میتونید سرعت اینو کم و زیاد کنید، ولی خب من میخواستم خیلی سرعتش زیاد باشه، برای همین کیفریم رو نزدیک هم چیندم. شما میتونید این کار نکنید. خب حالا یه ترفند دیگه واسه این که بخواید یکم حرفه‌ای‌تر مثلا روی این کار بکنید، اینه که بیاید تمام نقطه و تمام خطا رو با هم انتخاب کنید. کنترل ای باشید اشتباه شد. این شکلی همه رو انتخاب کنید، ریکامپوزشون بکنید. خب حالا میرید تو افکت ها، عدد 4 رو سرچ میکنید، فور کالر گرادینت، اینو می‌ذارید روی لنز. این به این شکل میشه. حالا مثلا بخوایم یکم حرفه‌ای کار کنیم، قرمز رو انتخاب میکنیم، بعد زرد، سبز و بعدش هم آبی. خب قرمز من میزنم رو سطح پایینش.
زرد این وسط ها باشه، سبز اینجا و آبی نگرفت اینجا. چون هر جایی دوست دارید میتونید بچینید. الان این شکلی شد، یعنی برم پایین قشنگ‌تر ببینید. بله به این صورت. خب دوستان، اینم از آموزش امروز. امیدوارم لذت برده باشید و همینطور اون دوست عزیزم که درخواست این ویدیو داده بود امیدوارم که بتونه از این استفاده بکنه و نیازش رو برطرف بکنه. تا ویدیوی بعد، خداحافظ.